اگر شما در طاقت خوب بفهمید پیشنا انتخابات 2 بلت پیپر میداد تایم زیاد میلگید این دفعه 1 بلت پیپر شما رو میده اگر پیشنا دفعه کوزات 5000 ووت گرفته این دفعه مو رقم قسمت گفت باید 8000 ووت باید بگیرید چرا که بلت پیپر 1 دفعه این دفعه بلت پیپر 1 دفعه تایمشیم کم میلگه از پیش 2 بلت پیپر میداد قومی اسمبلیم این دفعه 1 بلت پیپر در 2.5 منت کسا ووت خندخته واپس برشین دیگر واری بدین برشین از خانه خو کاستینگ ریشوی خور معلوم بدین و ای از امروز جشن خورد 31 تاریخ از مو بخواهیم مو همیشه در منیز شهر علاوه انتخابات یک شعار از مو که امروز از تمام زیاد مردم قبول داره اقوام قبول داره تمام سیول سوسایتی وکلا قبول داره او یکی مگه ایچ دی پی یک بهترین اضافه در منیز شهر است در منیز یک بهترین منی گلدسته کویچه ایچ دی پی کترین اضافه است وجه شی است که ایچ دی پی همیشه امن محبت بایچاره زده ایچ دی پی همیشه در هر جایی که پبلیک گیدرینگ بوده شه یا سمینار بوده شه یا جلسات بوده شه در کویچه یا برو کویچه همیشه در بلی برابری و برادری قومی گپ زده همیشه گفتم مو دوستی هایشیم جوریم پنجره مردم همیشه گفتم مو از نفرت مونیم مو در منیز شهر انتشار نمیخواهیم چاهی او انتشار قومی باشه یا مذهبی باشه مو گفتیم فرقاواریت ذهن قاتل بلی کویچه ذهن قاتل بلی انسانیت بلی شکست بدترین فتواها مردم مورد دارد مردم مورد فتوای کفر هم دارد مگر ما گفتیم نه در نام مذهب قتل و قتال در نام مذهب بلی مسجد حمله در نام مذهب بیگناه انسانها را قتلیان شی مو در هیچ کس اجازت نمیدیم ولا او شیعه باشه یا سنی تون رو باشه معلومه هم شما چه امزو خاطر امروز مو ده هزارتان دفتر ششتیم مردم ها فون نخودون چی مگه مو ازی خاطر ایچ دی پی را ووت میدیم بیرون از را که ایچ دی پی همیشه ایچ دی پی منش تعصب نیه ایچ دی پی کس نفرت نداره ایچ دی پی کس تعصب نداره ازی خاطر این افتخار از شما مردم در تاریخ از را شاید اول دفعه رأی شده باشه که در منه پشتون باغ 2 یونت ایچ دی پی تیار شده هزارات دموکراتیک پارتی یونت تیار شده این افتخار از این مردم ولی افتخار باید ما کنیم که امروز در نوآوری محله بلوچ قومای مو یونت ایچ دی پی رو واز کرده نام شه هزارات دموکراتیک پارتی یونت رو نواز کرده این افتخار کنیم که امروز در مختلف جایا مردمات ممبرشیپ ایچ دی پی رو میگیرن مگر مو میخواهید کنیم سوچ شما هم نظر هستیم لحظه کسا مو ممبرشیپ ایچ دی پی رو میگیریم و در من خودون که ما دیم بسیار کوتا فکری نشان بدیم یک مخاله بولا شروع کنیم یک ما بچه رغه گو کشور بشیم این سرنوشت مردم ها این تعلق در آینده نسل از ما تعلق میگیره این فقط انتخابات نیه خصوصا این دفعه یک حساس موضوع را مبون که یک ادعای که این جمده استاد شده کوشش کنه توسط سوشل میدیا و توسط یک ادعا گبی نیشنالیتی از این مردم را گب شده او واضحه که قد از ما میخواد کنه و کدک دکتر صاحب بسیار واضح گفت مهربانی کده این معامله یک معامله شخصی نیه این را بنیاد جور نکنین باید از کارکردگی خود گب دهید باید از نیکس پلانای خود گب دهید از این پیش شکار کردین دهی بنیاد گب دهید از انتخابی منشور خود گب دهید این دفعه ما 2 کیسه باید 2 جنگ را کسته مقدمی هستیم ایچ دی پی کردیم انتخابات را خمو بریم انشاءالله و در آینده کسایی که چو از منی از را باشه یا از بیرون در شکل نادرا پاسپورت حافظ باشه قد از این انتخابات خو قد از این 31 تاریخ خو این را ثابت کنیم که دیگه هیچ کس در بله دستاویزات از این مردم گپ زده نکنه مثلا 2 در از این خاطر مگیم که ما این دفعه 2 جنگ را باید بردنی هستیم این معامله را وقتی که ما و شما بار دیگر 5000 6000 مردم که ووت داده رای خود داده قد رایشی توهین شده و ما میخواهیم پر از توهین در 31 تاریخ بگیری قد ووت شما مردم توهین شده معامله بسیار خود از ما بوده الان که
ما این ثابت کنم انشالله. این ما گفتم امروزم در جرگه که یک رئیس بود الیکشن کمیشن یک هفته پیشتر رفت معامله در کورت برده معامله امروز نه یک ماه بعد حل میشه و این جنگ را مو هی میتونستی HDP هی میتونه. اگر نگی ما خبرم در روزی 20 بلاک فرم در دفتر HDP ما یکی رو دستگاه کنیم او بیشارگوره در ماها در 6 ماه کمیتی بلیش نمیشه مگر این معامله از مال که قصد حساس کده علمی قدری باید جلد حل شنه. مسئله از ما را که یک تکنیکل معامله بال کده یک تکنیکی مسئله جور کده این مسئله را در 21 تاریخ علاوه الیکشن علاوه صوبایی اسمبلی سیٹ مو این مسئله را باید کسا برای همیشه دفن کنیم برای همیشه حل کنیم که دیگه کس همت نتن از منی خودون مو یا از منی اداره طرف دا سالودار از مو غلط نظر داشته باشه. لہذا ما گزارش کنم از او دوستایی که امروز کمپین میشلانه که در این بنیاد گپ نزنده بله مایک، در این بنیاد روی کیمرا نرو، در این بنیاد اخبارات رو استعمال نکو چرا که او بخاطر برای وقار از مردم، برای مورال از علاقه، برای شناخت از علاقه بسیار اهمیت داره. سر خط سرخ است، رد لاین است برای از مردم به هیچ صورت دستور اجازت نمیده که در این بنیادات رو باید الیکشن کمپین کنی که این طرح و اون طرح هیچ چیز نیست. هر کسی که پاکستانی شناختی کار داره مو مگیم HDP مگه که او پاکستانیه و مو پستیم پاکستانی منه ازیه دو قسم شک گنجایشی نیه. این عالم ما شما تقاضا منم که امروز که در تعداد که شما اینجا شدین هر کدام شما اگر 5 نفر را پیغام برسونین این سیٹ از بلیش مشک و شکوک شبهات را یالم شما رو وعده میدی که انشاءالله اتحادی که در 25 جولایی تیار شده بود اتحادی که در دوران الیکشنی پیشنا امو اتحاد در بین چی اضافه موشه در بین چی کم نموشه انشاءالله. اگر ما شما همت کریم ما شما حساب کتاب دادم 5000 رسول استاذات جای ترس نیه 5000 ووت کارت شده شما 11000 ووت کارت شده 5000 خالی برای از ما کارت شده دیگه شدید. از اول ما گفتیم که نکین ووتای قضایه دو جای یک گیم 3 گیم از خالی قبور میشین 2 گیم در لاین استاد میشین یک ماه پورا خواریا را تیر کنین آخر مورین ووت خو منه دستبین بندازین ووت خو موسون بندازین که اکثریت HDP ای بالکل واضحه یه گفت دروغ نیه 4 ماه پیش 5 ماه پیش از 15 سال شما مردم خبرین که اکثریت قدسکیه. لہذا بجای ازی کی وقت خو ضایع کنین بجای ازی کی خواریا کشیده امو ووت خو را وقت در لاین استازی یقین که نمی قصدینی دیا چین باشه که امو تیم که مندازی توخین که منه دستبین نره ووری کی بورت نشته باشه ووری کی دمنهشی جیت نباشه او بهتر امیه کی تو سمجه دمنه به دستبین نده ووت خو رو جای بندازین که امیدی کامیابی منش باشه که انشالله در امیدوار HDP در نشان HDP در کارای HDP هسته. دوستا گفت زدم در بله خالد صاحب ما بسیار افسوس منم چرکی کسایی که میخواه مستقل بین از مردم نباشه بازو ما یعنی تا گواهی من نظر که 3 نفر باید قسم بخورد جست و القرآن بیله که دیلی در قتل از مردم جای شرم است روی قسم مردم تو چطوری قسم گب زده میتنی. امروز برای کم سے کم برای ازی مردم هزارتان هر چیز معلومه هر واقعه در مستون شونه در تفتان شونه در لوره ندی شونه در اسپنیرو شونه برای لاش او دو بچه HDP توخی نستما مغل رسیده HDP مسلسل یک هفته مسلسل دبل روڑا بوده یک روز خواتین منچ رفته یک روز در نداشته یک روز پیش پریس کلب بوده یک روز پیش اسمبلی بوده یک روز دیگه پیش بلوچستان های کورت بوده مسلسل. امروز اگر آواز از این مردم را در دنیا گو کس بال کنه او HDP و این مردم بوده او کسایی که بله HDP اعتماد داشته این کوشش های شما مردم بوده امروز مردم مایه مگه ما راست مگو امروز بعد امیر مگم یک دوست مو خدایی بنیاد مایه دیگه شی
5 साल तुरा मौका मिला मुशा तू मर्दों में अलमदार रोड PV27 रा हल्का नंबर 20 را مطمئن نخورد نشده نمیتونی شکست خورده بازمای اینجی و در یه جایی میشی که بعد 5 سال بعد بایله تازه کمیاب گرفتم ولی از خدا 5 سال تیر کو به حیثیت نماینده مردم 5 سال بعد دوجی شکست بخور دوباره اینجی بیا که از این شاید ما خوب کار بکنم چرا که ما یاد گرفتم تازه چی کار مکدی تو در این دوران در این 5 سال تو ایش کار نکده خالی یاد گرفته تو اول مردم را مطمئن مکردی که دبایش 5 سال دبایش موجود بودی وزیر مندی امروز هم دا بعضی مردم ازاتون وقت ساده خلنا ساده نیه انشالله امروز رقم که پیشنه دفعم تو کمپین کردی 80 ووت گرفتی این دفعه تو خلو که در آینده وزبو این مردم و شهره این مردم ازاتون مفهمه بازی نمخره بینایا چیم داره گوش داره همیشه تر دیده لذا در این بنیادا کسته یقین کن که انشالله مردم بازی نمخره ما یقین دارون که در فریبی کس نماید لہذا دوستان گفتن که در حوالے تجزیه ما شکریہ دامن و مزاوانی نیشنل پارٹی بدون ازیکی هزاره دموکراتیک پارٹی باضابطه رفته زنا حمایت دیگره پس پوشته ششته میتینگ کرده دبل اخبار داده که ما HDP را غیر مشروط حمایت کنیم و قنجره شقتی ایر مگه که ما از 20 تاریخ بعد در یوان سیتی یا در فیصل تاون HDP را میخواییم مهمانی کنی نان کده حمایت کنی مگر از خودون مو میں اینجا تب مردم مسخره‌بازی نه لطیفه در مردم کوشش کنه خنده بده بنه پشتون آباد اگر جمعیت قنجره پشتونخوا رفته سیاسی الاینس کده مفادات دو پارتی باشه مگر اونجی PTI اونجی پاکستان پیپلز پارتی است امی رقم که در اینجی 3 نفر ما خیر مگم که مو باید از زینای خبور کنیم اینجا 1 نفر است اما باوجود از او اگر این رقم ایج انشاءالله جای تصمیه اونجا هم کستا ووت تقسیمه 11 دمو تناسب ووت تقسیم میشه مگر مو یک چیز را در خود که مو امروز بدل شدی هستیم از خارج مو بدل شدی هستیم ووت کستا این دفعه طریق کارش آسانه یک بلیت پیپره مو شما ووت رزید ای تناسب همین رقم که مو در جرگه گفتیم که وقتی در وقت سردار اختر جان سیت خوریلانه در قومی اسمبلی مورا وقتی دیگه نفر رئیسان اقام کارکون فرستاد نه و اگر خود اختر منگل 21 گرفته بود او 23,000 ووت گرفته کامیاب میشه و این دفعه انشاءالله به خاطر که یک چیز دیگه مثل که بلیک پیپر و یک دانه میشه ووت زود انداخته میشه ما و شما اگر میخواهیم که کس دیگه طرف از ما توق نکنه کس طرف از ما در غلط نظر توق نکنه ما و شما باید کسا این دفعه برپور ووت داده 5,000 را باید ما دوگنه کنیم چرا که ما گفتیم که ما حساب داریم که 11,000 ووت شما کاسته نیستین اگر شما 10,000 ووت خورین دفعه میدین یک بلوک سوالا که موجود است یا ما یک جور کده او از بله شما ختم میشه ما انشاءالله این دفعه بود شدیم ووت خندقته 31 تاریخ سرخرو در منیزی شهر سرخرو روی از مردم و HDP را یک طاقتی که هست یک مزید شما طاقتور کنیم یقین کن امروز ما فقط هر چیز یک دیگه ریلیتیو ده امروز نه PV26 انتخابات چی ریلیتیو ده طاقت HDP قنجره رول HDP در منی صوبایی حکومت یا رول HDP در مسائل بلوچستان و پاکستان ما در ایزی بنیاده مگیم که قادر نایل اگر ما این قصد مسائل دیگر ریلیتیو ده ای تعلق میگره این در سرنوشت شما تعلق میگره این فقط یک سیت نیست بلکه توسط از این سیت تو در منه سینیت راه پیدا میکنی تانا نمیتونی اگر تانا بودی بس ووت خود سودا مونی موت مردمای میخره مگر HDP وقتی 2 نفر مرا مو کسا سیاسی دوستیا جور مو بگیم اگر مو تو در تکنیکل سیت ووت میدیم در جرنل چستو ووت میخواییم یا اگر تو در جرنل ووت میدیم
مو سودابازی نمونیم، مو پدا پیسه پیش نمونیم، یک سیاسی پارتی هستیم. بس مو میگیم اگر در خواتین خصوصی نشست در سینت از مو ووت بخواهی، بس ما از تو دو دن ووت در جنرال میخواهی، در تکنیکل میخواهی. این بسیار تعلق میگیره در تمام مسائل اسمو، در تمام سرنوشت اسمو شما تو خیل دوستایی که این مسئله مفهمه، دوستایی که خارج نوشتمونه، این مسئله را یک مسئله سیمپل انتخابات نمیگیره. اون را یک تاریخی موڑ قرار میده. در من سیاسی زندگی هزارهای کلچه یک تاریخی موڑ قرار میده که مگه اول دفعه که یک تنظیم کنجره منشور و پالیسیای خود دو سیت برده. لہذا توسط از دو سیت HDP پالیسیای خود در حواله از صوبه، در حواله از گوادر، در حواله از سیپه که دوستان مگه پاک چاینا راهداری که تیار بشه که امروز خالد صاحب در چاینا است، این قابل افتخار است که این تیم از تمام یک از ماهرینی که من بلوچستان در حواله از این سیپه اکسپرت است، یک شخالی هزاره صاحب است. پاک چاینا راهداری بسیار تعلق میگرد از این صوبه وقتی دبلی از این شهر از این کویتا دمانه از این کستا امروز اگر ما و شما جوانای ما تعلیم حاصل لنا رایی ما کیسیم شده ما مورم چرا که اینجا هم مردم مایوس است. اینجا هم کتا نوجوانا بیروزگاره و روزگار مواقعش بالکل اج نبوده تا گذشته خصوصا این سه چرنی که تیر شده این 15 سال که تیر شده دوری جانلی یا عارضه یا ازو پیشتر یقین که کر اگو جای بسیار در ندرت بسیار در کم اگر دو کس رفته باشد نوکری حاصل کرد اگر مو خود جدو جهت مو ولی روزگار از این مردم است کتاترین پایینت از مو گفتیم که کارا کو اکسپرت است مو کی کارای ترقیاتی وغیره کتاترین جنگ از مو است که از مو در دوران 10 سال 15 سال از تمام کتن ناجایزی شده که تعلیم یافته مو بیروزگاره و این بیروزگاری خالی بیروزگاری نمانده بلکه باعثی از این شده که ریزه بیرار خورم بوده بچه خالدو فایده نداره در این شهر کار میده. فقط بیروزگار نبوده و نوجوان بلکه یک مایندست در من بچه از مو پیدا کرده. بچه از مو تاشتون نوم را میخانه مگر از داون بعد مایوس است. او تعدادی که باید در کالج برسه، او تعدادی که باید در یونیورسیته برسه، او تعداد نمیرسه. از تمام کتاترین وجه شی بوده که از این پیش دبلی حقوق از مردم در حواله روزگار، در حواله نوکری، در حواله یک بلوکوسایی که اینجا برمشه کس جنگ نتنسته و این جنگ را مو وقتی باز گفتم هر چیز تعلق نمیده. یک نفر در من اسمبلی وزن یک نفر است او چقدر جنگ میکنه مگر وقتی که اطاقت تو دبل میشه باز از او بعد دبله چی مسئله بیروزگاری باشه، چی مسئله ترقیاتی باشه، چی سیاسی مسائل باشه، چی مسائل سیپیک باشه که چی رقم از او مفادات گرفته میتنی او زمان او را صرف یک پارتی میتنه بلیاز خدا از پشت یک شخصی که فقط یک بازی خیال کرده پیش باید این نکن اداره خود مضبوط کنیم، باین پروسیس خود مضبوط کنیم، باین اداره خود مضبوط کنیم، باین یک سیستمی که از هر گونه حقوق شما دفاع میکنه تمام قوامی رقمونه موچه بس شر نمونیم. باین اون سیستم را مضبوط کنیم، باین پارتی خود مضبوط کنیم. قادر نایل کامیابی شی کامیابی HDP و HDP او زمان در هر فورم بهتر و موثر دفاع میکنه از حقوق از ما و شما که مقدر در من اسمبلی پشتوانه داشته شه و می رقم پس پشت یک منظم سیاسی کارکنان داشته باشه، منظم و آگاه سنترال کونسل داشته باشه و آگاه و شجاع و دلیر همیشه در میدان وری عوام داشته باشه. او زمان کسته ما در هر فیلد طریقه میکنیم، از هر فیلد خود دفاع میکنیم. دیگه زیاد وقت شما نمیگرون قوما موسم یخ همو می رقم پلان کردیم که زود کوشش کنیم مختصر کنیم جلسه خورا 31 تاریخ انتظار 31 تاریخ را نشین. الیکشن از خود خو پیش از روز الیکشن بسیار طریقه در امروز در اینجی تعدادی که شما جمع شدین اینجی اینی ماحول تیار نبرای 31 تاریخ انسازی